بیرون زدن سر یک سگ از پنجره ماشین در خیابان‌ها و جاده‌ها و یا جمع شدن و جدال سگ‌ها در برخی از فضاهای سبزی که برای انسان ساخته شده تصاویری است که شاید شما هم تا به حال روزانه بارها آن را دیده باشید و شاید هم مثل من و خیلی های دیگر با عبور سگی از کنارتان که قلاده‌اش باز است ترسیده اید. سگ‌هایی که با مدل‌ها، چهره‌ها و اندازه‌های مختلف به عضو جدیدی در برخی از خانواده‌های ایرانی تبدیل شده. نقش چی رو براتون داره تو زندگی این سگ؟ نقش همدم. من عاشقشم، دیوونه‌شم. یعنی می‌خوام بگم از بچه‌های خودم بیشتر دوستش دارم. واقعاً؟ واقعاً. چرا؟ ببین وابستگی شدید میاره. چون سگ عین بچه آدم میشه. از من بیشتر دوست داره من مامانم سگو. ما قبولش کردیم به عنوان یکی از عضو خانواده‌مون. تا الان والا بیشتر نگران حال سگی بودم تا بچه‌ام. این عضو به اصطلاح محترمی که حالا وارد حریم خانواده‌ها شده، جای برخی از اعضای خانواده را هم گرفته، البته موقتی. چند ساله این سگو داری؟ یه سال. من از 2 سالگی. دو سالگی با سگ بزنید؟ آره بله. اگه یه روزی سگ رو از مادرتون جدا کنن به نظرتون خیلی ناراحت میشه یا خود شما؟ خیلی ناراحت میشه. الان پا به سنم گذاشته، من تو فکر اینم یه سگ دیگه بگیرم که اگر که ایشون فوت کردنش یکی دیگر بیارم بیادش. صاحبانشان زمان بیشتری برای آنها میگذارن تا برای شغل، اعضای خانواده و زندگیشان. برای بیرون آوردن بیرونش هم که همین محوطه یا جای دیگه است تقریبا 3-4 ساعت. مثل یه بچه کوچیکی که در واقع وارد زندگی آدم میشه، به هر حال یه سری مسئولیت‌های جدیدی واسه آدم ایجاد میشه. چند ساعت در روز وقتتون رو برای سگ میذارید؟ کل روز 24 ساعت. واقعا؟ شغل من شغل دارم، ولی خب باشم نباشم بالاخره وقتم با اینه، چون یا یکی رو میفرستم پیشش یا خودم یا سر میزنم. اما سوالی که ذهنم را بسیار به خود مشغول کرده بود این بود که چه عاملی در زندگی این افراد باعث شده به این فکر کنند که در آپارتمان خود با یک حیوان همزیستی کنند. خب بعضا تنهاییه، شاید هم بگیم غرب شاید اومده باشه، میتونه یکی از دلایلش موت باشه. صدقه چیزی که میتونم بهتون بگم، بیماری روحی منو این خیلی کمک کرد. من خودم دلیلی که سگ گرفتم این بودش که بچه‌م یه همبازی داشته باشه. در واقع به اصرار پسرم بوده که ما سگ گرفتیم. احساس میکنم فرهنگش داره توی کشور ما جا میافته. خب قبلا اینجوری نبود. در واقع نگهداری حیوانو به عنوان نوعی توجه طلبی باش نگاه میکنم و اینطوری بهش میپردازم. مثلا یکی سگ داره میاد و برای اینکه دیگران هم شبیه خودش کنه هم مزایا و وفاداری و نکات اینچنینی میگه. از کسانی که سگ نگهداری میکردند پرسیدم چگونه از نظر بهداشتی میشود در فضای بسته یک خانه با یک حیوان زندگی کرد. ما نمیذاریم که مثلا بره یه جایی کار بدی کنه و نمیذاریم ماش بیاد بریزه. اگه ماش بریزه ما ماش رو میشونه هجم. انتقال به انسانی ندارم مگه اینکه سگ مریض باشه و از یه ظرف غذا بخوایم با هم بخوریم. صحبت های افراد در ارتباط با سگ ها برایم جالب بود، اما واقعا چگونه می شود یک حیوان را متقاعد کرد که موهایش نریزد، اشتباهاً فضولاتش را در بخشی از خانه نریزد، کودکان و یا افراد دیگر خانه به آن دست نزنند و اگر هم زدن یادشان بماند که دستشان را بشورند؟ اگه بخوایم دست بزنیم خب دستامون رو می شوریم، ولی مثلا بعضی وقتا مثلا من یادم میره تو مثلا دست می زنم به غذا بعدش یادم می افته، هیچی نمی شه. فضولات همه حیوانات از در بهداشتی مضره، حتی سگ و گربه، به ویژه در مورد بیماری های انگلی که خیلی هم در کشور ما شایع هست. بچه ای که به سن تشخیص نرسیده ناخودآگاه میره و دست میزنه به مدفوع اون حیوان خانگی که در خونه افتاده، حتی ادرارش یا فضولاتش، که مستقیما یعنی به محض ارتباط 100% آلوده به بیماری انگلی میشه که بعدها میتونه این بیماری انگلی رو در مهد کودک ها به سایر بچه ها و حتی سایر افراد خونه برسونه.
از همه اینها که بگذریم، چقدر رفت آمد با خانواده هایی که سگ را در خانه نگهداری می کنند بر اساس فرهنگ ما مشکل می شود. شوهر خواهرم این مورد رو داره، ولی خب ما رعایت می کنیم دیگه. وقتی که میان توی حموم یا مثلا توی قفسش یا جایی که مثلا اذیت نکنه مهمونا رو نگهداری میکنه. از اقوامتون کسی هست که به خاطر اینکه شما این سری حیوانات رو توی خونتون نگهداری رفت آمدش با شما کمتر شده؟ خیلی کمتر ممکن شده باشه. و اگر قرار در مثلا طول یک سال ما افرادی رو همون یک دفعه ببینیم، خب رعایت میکنیم. با یکی از دوستام کات کردم چون نمیتونم، برای که احساس میکنم وقتی اونجا هستم تمام این پشم سگ، تمام موش، همه چیش، احساس میکنم اگر چیز دارم میخورم توی حلقمه. بخواد بیاد زیر دست و پا باشه و اینا نه، یعنی کمتر سعی میکنم رفت آمد داشته باشم. خودم کلا چندشم. سگ یه چیز نجسیه به نظر من. سگ دارید تو خونه؟ نه. اصلا سگ نگه میداری؟ آره نگه میداری. چرا دوست دارید سگ؟ نه چیز، گوسفند نگه میداریم به خاطر اون. توی روستا شیوه نگه داشتن سگ چه؟ یه لونه داره دیگه، هر دو وعده بهش غذا میدیم، خودش هم یه عادت کرده دیگه، از گله چه میاد مستقیم میره چیز لونش. یعنی توی خونه نه؟ نه اصلا.